چطور ممکنه یه بمب افکن غول پیکر با بالای به اندازه یه زمین فوتبال تو آسمون پرواز کنه، اما حتی مدرن ترین و پیچیده ترین رادارهای دنیا نفهمن چیزی از بالای سرشون رد شده؟ دیده نمیشه، ردی از خودش نمیذاره، اما محموله‌ای رو حمل میکنه که میتونه تاریخ رو دوباره بنویسه. این ویدیو داستان مهندسیه که قوانین دیده شدن رو شکسته. گرانترین هواپیمای دنیا به ارزش $2 میلیارد. B2 اسپریت. با فرادانستنی همراه باش تا با مهندسی دیوانه کننده B2 اسپریت آشنا بشیم و ببینیم چطوری یک غول 50 متری از دید رادارها ناپدید میشه و چرا ظاهرش اینقدر فضایی و عجیب و غریبه که انگار مستقیم از یک فیلم علمی تخیلی بیرون اومده. برای دونستن رازهای B2 اسپریت باید از سال 1975 شروع کنیم. جنگ سرد بین امریکا و اتحاد جماهیر شوروی به نقطه بحرانی رسیده بود. اون زمان امریکا بمب افکن‌های B-52 رو داشت. قدرت هر B-52 در حدی بود که میتونست یه شهر رو به طور کامل با خاک یکسان کنه. این بمب افکن‌ها تو پایگاه‌های هوایی امریکا تو حالت آماده باش کامل بودن تا در صورت نیاز به صورت لحظه‌ای اقدام کنن. اما یه مشکل بزرگ وجود داشت. شوروی هم بیکار ننشسته بود. سیستمای پداپند هواییش رو طوری تقویت کرده بود که میتونستن این غولای پرنده رو مثل مگس از آسمون ساقط کنن و این یه تهدید بزرگ برای امریکا بود. اینجا بود که یه سوال خطرناک مطرح شد. اگه هواپیما رو طوری بسازیم که رادار نتونه ببیندش چی؟ یعنی بمب افکنی که بتونه مثل یه شبح وارد شوروی بشه، بمب رو تخلیه کنه و راحت برگرده. سوال ساده بود، اما جوابش مهندسی رو به مرز جنون کشوند. برای پاسخش پروژه بمب افکن با فناوری پیشرفته یا ATB کلید خورد. کمی به عقب برگردیم. سال 1946 جنگ جهانی دوم تازه تموم شده بود و مردم امریکا در حال بازسازی شهرها و خونه‌شون بودن. اما یه نفر به نام جک نورثروپ یه ایده رویایی داشت به اسم بال پرنده. هواپیمایی رو تصور کنه که تماماً باله، بدون بدنه، بدون دم، فقط یه شکل آیرودینامیک یک پارچه، شبیه چیزی که تو مجلات علمی تخیلی بود. با اینکه این ایده خیلی جلوتر از زمان خودش بود، ولی جک نورث تونست سال 1947 عملش کنه. یه بال پرنده غول پیکر با موتور جت، دهانه بال 50 متر، به نام YB-49. هواپیما پرواز کرد ولی انگار زمانش هنوز نرسیده بود. شاید باورتون نشه ولی نیروی هوایی امریکا پروژه رو تایید نکرد. دلیلش این بود که بدون کامپیوترهای مدرن برای کمک به کنترل YB-49 پایداری در حد یه بندباز سیرک داره و در نهایت سال 1949 دستور داد تمام YB-49 هایی که تا اون تاریخ ساخته شده بودن رو نابود کنن. ایده مرد اما فراموش نشد. برگردیم به ادامه داستان خودمون. سال 1978 و نیاز امریکا به ساخت یه شبح هوایی. حتما حدس میزنید چه کسی برنده این قرارداد شد؟ بله، شرکت نورثروپ. این بار با اندوهی از دانش روز و تجربه شکست قبلی و البته یه چک سفید امضا از طرف دولت امریکا. قرار شد یه هواپیمای 100 تنی تولید کنه با دهانه بالی به اندازه یه زمین فوتبال و قسمت جذاب ماجرا این که باید نامرئی باشه برای رادارها. B2 در واقع برگرفته از همون بال پرنده است که تا حد زیادی تقویت شده. اما شگفتی‌های B2 تموم نشده. جنس مواد بدن هم یه شاهکاره. بدن B2 با مواد محرمانه پوشیده شده که به جای اینکه امواج رادار رو بازتاب بدن اونا رو جذب میکنن. رادار سیگنال میفرسته اما پاسخی نمیگیره. انگار سیگنالا بلعیده میشن. قبل از ادامه اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتی لطفاً لایک کن. بالایی بدون دم یعنی ناپایداری مطلق، چیزی که طبق قوانین فیزیک اصلا نباید پرواز کنه، اما B2 پرواز میکنه چون عملاً توسط کامپیوتر هدایت میشه.
حالا ببینیم چرا موتور این هواپیما داخل هواپیما مخفی شده. علتش اینه که هیچ چیزی مثل یه پره موتور برق رادار رو به خودش جذب نمی‌کنه. خروجی‌های موتور هم طوری طراحی شدن که حرارت رو پخش و خنک می‌کنن تا رد حرارتی کمتری از خودش به جا بذاره. میشه گفت B2 پاورچین از آسمون رد میشه تا هیچ کس نفهمه چه چیزی از بالا عبور کرده. هواپیما تو بخشای جداگانه ساخته شد و با دقت بسیار زیاد مونتاژ شد و در نهایت در 22 نوامبر 1988 B2 رونمایی شد. رویایی که غیر ممکن به نظر می رسید بعد از چندین دهه تلاش بالاخره محقق شد. داستان هنوز تموم نشده. قابلیت شگفت‌انگیز B2 تموم شدنی نیست. این هواپیما میتونه 20 تن بمب رو حمل کنه. تا 80 بمب 500 پوندی هدایت شونده با GPS رو حمل کنه. یعنی حمله دقیق به 80 هدف مختلف توی پرواز. B2 مجهز به سلاح سنگرشکنان هست، یعنی میتونه مهمات با وزن 15 تن رو پرتاب کنه. این یعنی مهم نیست هدف تو چه عمقی در زمین باشه. برد B2 با یه بار سوختگیری بیش از 11,000 کیلومتره، یعنی پرواز از نیویورک به مسکو و هنوز داشتن سوخت کافی برای چندین بار چرخیدن دور میدان سرخ مسکو. با سوختگیری هوایی برد اون عملاً به هر نقطه‌ای در زمین میرسه. B2 فقط یه بمب افکن نیست، یه پیامه به این معنا که جنگ‌های آینده نه با چیزی که می‌بینی بلکه با چیزی که هرگز نمی‌بینی تعیین میشه. و سوال آخر، اگر این فناوری هست که ما از اون خبر داریم، پس چیزایی که هنوز رونمایی نشدن دقیقاً چقدر جلوترن؟ اگه میخوای بدونی هواپیماهای غول‌پیکر چجوری ساخته و مونتاژ میشن، پیشنهاد میکنم این ویدیو رو ببینی. اگر هم میخوای بدونی غولای بزرگ تکنولوژی، هوش مصنوعی و حتی ناسا به چه شرکتی وابستن که اگه تولیدش متوقف بشه همه از کار میافتن، پیشنهاد میکنم این ویدیو رو ببینی. اگه این ویدیو رو دوست داشتی، همین حالا کانال رو سابسکرایب کن تا ویدیوی بعدی رو از دست ندی.